های اونم نوه منه، اینم نوه منه. شهناز عادت داره چرت و پرت بگه. خب کی میخواست عقدش کنه؟ من کردم دیگه. آره توی مسجد میرن عقد میکنن دیگه. توی کوچه و بازار که عقد نمیکنن. بیا داخل. دیگه دیوونه بازی در نیار نفیس. آره بله درسته. شهناز راضی نبود، اما وقتی زن و شوهر راضی‌ان خب چه کار است قاضی؟ بشین. و حمزه من که ماشالله. اون شاعر چی میگه؟ وای چه حاله راه انداختی. 2 کلمه با مادرت حرف بزن. اصلا میدونی من چند روز توی بیمارستان بستری بودم؟ پسرم به این زندگی اعتباری نیست. یه بار بیا تا من بتونم صورتتو ببینم پسرم. الو نفیس؟ نمیدونم قطع شد یا قطعش کرد. و شما 2 تا چرا اینجا وایستادین؟ بفرما. این 2 تا هم اومدن. خوب شد. حمزه من باهات حرف خیلی مهمی دارم. بفرمایید بابا. ببین حمزه چی شد که اینطوری شد نمیخوام وارد این بحث بشم. فعلا این قضیه بیرون از خونه درس پیدا نکرده. هیچکی نمیدونه که چی شد و چطور شد. میشه واضح تر حرف بزنین این موضوع چیه؟ اینو امضا بزن. این دیگه چیه؟ برگه طلاق. خدا لعنتت نکنه رسول. تو اصلا از خدا نمیترسی؟ نه؟ ای وای خدا. مامان شما این وسط دخالت نکنین. من دارم با پسرم حرف میزنم. ببین پسرم، این دختر هم شأن و منزلت تو نیست. لیاقت تو نداره. تو با این هیچ نقطه اشتراکی نداری. اینطوری نمیشه یه عمر زندگی کرد. کجا تو؟ یه آدم تحصیل کرده خارج کجایی؟ تا هنوز این موضوع توی 4 دیواری خونمون است. بیرون هیچکی نفهمیده که چه اتفاقی. یه لحظه من حمزه رسول احمد ولد رسول احمد حاله نفیس احمد بنت نفیس احمد رو طلاق میدم. این کاملا تصمیم درستیه حمزه. ببین ما پدر و مادرتیم و پدر و مادر همیشه صلاح بچه هاشون میخواد. این دختر لیاقت تو رو نداره. این نمیتونه شونه به شونه تو راه بره و باهات باشه. شما درست میگی مامان. حاله با من برابر نیست. شاید نمیتونه با من هم قدم بشه، اما همچین دختری رو میشه دستشو گرفت و با خودت هم قدم کرد. میشه دستشو بگیرم و دنبال خودم بیارمش. حمزه دنبال من میتونه بیاد و بالاخره هم قدم میشه. شکریہ مجھکو جو چن لیا. حمزه بابا شما به هم یاد دادین که قولو نباید شکست، اما اون قولی که توی مسجد جلوی خدا دادم رو هرگز نمیشکنم. نمیتونم. حمزه پسر عزیزم. درسته. پس تصمیم تو اینه. اون وقت تصمیم منم بشنو. اینجا خونه منه. هر کیو بخوام میذارم اینجا بمونه و هر کیم که نخوام از اینجا میره.
چی؟ این خونه از کجا مال تو شد؟ ندیدی بیرون که چی نوشته؟ منزل رفعت. خواستی میتونی دست زن تو بگیری و از اینجا بری. مامان بزرگ، من در این مورد حرفی ندارم بهتون بزنم. بیا حاله جان. یه لحظه، تو به خاطر این دختر مادر پدرتو ول میکنی؟ من ول نمی کنم بابا. شماها دارین بیرونم میکنین. اگه همسر من نتونه توی این خونه بمونه پس منم نمیتونم بمونم. حمزه، اگه بریم هر دومون با هم میریم. تو چطور میتونی بری حمزه؟ من چطور بمونم بابا؟ اگه میخواستم بیرون بندازمش اصلا چرا رفتم دنبالش؟ بریم حاله. وایسا حمزه، فعلا برو تو اتاقت. فکراتو بکن بابا. من برم تو اتاقم، همسرم من با هم میاد. تو نشدی؟ فعلا برو تو اتاقت. رسول، بریم. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.